اول از همه میخوایم با بک‌اند شروع کنیم. بک‌اند چیست؟ برنامه‌نویس بک‌اند کیست؟ یه کلا ما به همین نیاز داریم برای فهمیدنش. منبعش هم bom.core. اگر بخوایم خیلی ساده و سرراست توضیح بدیم، باید بگیم برنامه‌نویسای وب دو دسته هستن. آنهایی که به طور مستقیم با صفحات سایت ارتباط دارن و کاربر میتواند کدهایش را در سیستم ببیند، مثلا ویو پیج سورس که میزنیم یه همچین چیزی میبینیم، و آن دسته‌ای که دور از چشم کاربران هستن و اگر تمام سیستم رو زیر رو کنن چیزی پیدا نخواهند کرد. برنامه‌های دسته دوم و کدهایی که به این ترتیب و برای پردازش صفحه‌های وب نوشته می‌شود بک‌اند میگویند. بک‌اند ها به طور مستقیم با سیستم در ارتباط هستند و کدهایشان را از طریق یک مرورگر به کاربران ارسال می‌کنند. در واقع این وسط یک سرور وجود داره که برنامه‌نویسای بک‌اند کدهاشان از آن طریق روی سیستم کاربر میفرست. در ادامه می‌خوایم فرق بک‌اند و فرانت اند که میخواد بدونه که حالا این چیزی که هست بهش میگن فرانت اند. آقا یه مثال میزنم. شما به ساپورت یه تیم پیام میدید. حالا ساپورت نه، مثلا یه تیم برنامه‌نویسی سایت خودمون رو مثال میزنم. پیام میذارید که آقا من فلانی هستم و میخوام فلان سایت ساخته شه، فلان آپشن هم انتخاب میکنم. اون پیام که یارو نمیاد تو واتساپ طرف و اگه بیادم وی پی ان ندارید شما که حالا چیزی که میذاره برنامه‌نویسیه. یه پنل ادمین هست که اینا از طریق بک‌اند داره جابجا میشه و خب این میره به پنل ادمین و خب هر وقت ادمین بیاد رو پنلش لاگین کنه دیده میشه اون پیام و خب حالا یا زنگ میزنه یا هر چیز دیگه. ما میخوایم بریم ببینیم زبانهای بک‌اند کدوماشون بهترن و حالا زبانهای مناسب بک‌اند چیه که از 7learn.com داریم. یکی از بهترین جا برای یادگیری زبانهای برنامه‌نویسی. خب ولی PHP نزدیک به 79% از کل وبسایت‌های سطح جهان با زبان PHP برنامه‌نویسی شدن. چرا آقا کاربری PHP خیلی راحت تر از زبان بک‌اند دیگه است. حالا فریمورک‌های لاراول و خب اینا چرا؟ چون این زبان مثلا نه کاری به سرور داره و خب حالا یه توکنی میگیره که ما تا حالا با پنل ادمین امتحانش نکردیم ببینیم چجوریه. و خب اینا راست میگه. چرا؟ چون اکثر سایت‌های وردپرس، همه سایت‌های وردپرس دقیقاً دارن از PHP استفاده میکنن چون فقط PHP رو پشتیبانی میکنه. زبان بعد جاوا یه زبان خیلی سخته. جاوا یکی از محبوب‌ترین زبان‌های برنامه‌نویسی جهان است. از این زبان در تلفن‌های همراه، برنامه‌های دسکتاپ، طراحی و دستگاه‌های کارتخوان خودپرداز و استفاده میشه. آنچه جاوا را بسیار متمایز کرده ماشین مجازی جاوا JVM است. یک بار بنویس همه جا رو جا کن. اینو راست میگه. ولی خب از اونجا هم در نظر بگیم که جاوا زبان برنامه‌نویسی خیلی سخته ولی از اونورم خیلی انعطاف پذیره، خیلی هم محبوبه. سی شارپ بازم یه زبان سخته ولی خب این یه جورایی حالت دات نته و خب برای پیاده سازی بلاک چین اینا بیشتر استفاده میشه. اینجا هم زده دات نت اجرا میشه، روی فریم ورک دات نت اجرا میشه و سی شارپ از خانواده زبان سی است که بله مثل سی پلاس پلاس و جاوا. و خب حالا اگر مثلا برنامه‌نویسای وب تیری بک‌اندشون رو بخوان روی چیز پیاده کنن باید به شبکه بلاک چین و اینا وصلشن که با سی شارپ وصل میشن. ویژوال بیسیک دات نت محصول مایکروسافت یک زبان برنامه‌نویسی چند پارادایم شیگرا است که در چارچوب دات نت و برای توسعه دهندگان وب طراحی شده است که حالا اینم میدونید. شما اگه میخواید کاملش ببینید 7learn.com لینک مقاله رو هم میذارم. روبی یه دونه زبان برنامه‌نویسی خیلی قدیمیه که 1995. یه زبان خیلی نسبتا آسونی هم نیست. اگه مثلا زبان آسونی نیست حالا در ادامه میبینیم ولی خب زبان بدکی هم نیست، کاربرای خودشو داره و خب راضی هم هست. پایتون یک زبان برنامه‌نویسی همه منظوره است که هر سیستم عامل قابل استفاده است. پایتون میشه باش برنامه نوشت، بک‌اند میشه، حالا فریم ورک های مختلف داره. پایتون میتواند برای پردازش متن، اعداد، تصویر، داده های علمی، حتی ماشین لرنینگ و هوش مصنوعی، علم داده و هر مورد دیگری استفاده شده. میبینید که مثلا نوشته شرکت های معروفی مثل اوبر، پینترست، نتفلیکس اینا از پایتون استفاده کردن. دیگه زبان دیگه هم که پرل که سطح بالا هم هست این زبان در سال 1987 توسط لریوال برای پردازش متن مانند استخراج اطلاعات مورد نیاز رو از یک فایل متنی مشخص و برای تبدیل پرونده متنی به شکل دیگری طراحی شده که خب پرل از نظر
نحوی شبیه به زبان C است و یادگیری آن برای کسانی که زبان C و C++ آشنایی دارن آسان است. جاوا اسکریپت هم خیلی طرفدار داره، مثل پایتون میمونه که با Node.js میشه زدش. JS جاوا اسکریپت تقریبا یه زبان همه کاره است که هم توی فرانت استفاده میشه هم توی بک اند و خب خیلی چیز خوبیه. فریم ورک های محبوب توسط بنی لاراول واقعا یکی از یعنی برنامه‌نویس بک اند ما یه بار تصمیم گرفتیم که وبسایتمون رو با لاراول بزنیم و خب چون جفتمون با پی اچ پی آشنایی داشتیم، ولی خب یه خیلی سخته اونجوری که من شنیدم. حالا با فریم ورکش کار نکرده بودم، یعنی کار کردن نه به اون صورت که بگم نسبت به جانگو چقدر سخته. جانگو فریم ورک تحت زبان پایتون است که از فلسفه Boundaries Included پیروی میکنن. بدین معنی است که جانگو میتونه با پاسخ اینو درست خوندم یا نه، میتواند پاسخگوی همه نیازهای برنامه‌نویسان باشد. به این ترتیب نیاز به استفاده از ماژول‌های خارج از چارچوب ندارد. جانگو اون چیزی که من از برنامه‌نویسی بک اند شنیدم، چیزی که خودش هم دیتابیس داره، به غیر از دیتابیسش خودش یه پنل ادمین داره که ولی خب بعد از هاست مخصوص فریم ورک استفاده کنید که اون اوکی تره. این یه سری از زبان‌ها بود که ما خوندیم، ولی بازم هست خیلی زبان‌های بک اند و همینطور فرانت. خب فرانت خودم تا یه حدودی میتونم توضیح بدم. فرانت از 3 تا زبان اصلی HTML، CSS و JS ترکیب شده و خب معمولا این سایت‌ها با این زبان نوشته شدن. حالا زیر مجموعه‌هاشون و فریم ورک‌هاشون خیلی مهمه که HTML حالا فریم ورکی نداره، مثلا SASS یا مثلا بوت استرپ که برای CSS هم، یا JS که خودش ریاکت یا هر چیز دیگه هم میتونه باشه، مثلا ویو و خب حالا زبان دیگه هم هستن. حالا ما میگیم که از اونجایی که مثلا فریم ورک های CSS زیاد فرقی نمیکنن، ما میایم روی چیز تمرکز میکنیم، روی JS تمرکز میکنیم. ولی خب اینم بگم که توی بوت استرپ داخل CSS تنها فریم ورکیه که میشه خودش ریسپانسیو داره. ریسپانسیو چیه؟ وقتی شما مثلا باید داخل یه سایت میشید، مثلا میبینید همش جای گذاشت دقیقه با گوشی وارد سایت میشید میبینید اوکیه، مثلا وارد همون وبسایت با لپتاپ میشید میبینید هنوزم اوکیه. چرا؟ این ریسپانسیو شده، یعنی اومده یه چیزی بهش داده شده که آقا مثلا من میخوام روی گوشی بذارید مثلا من یه تستم حتی براتون میکنم، ببینید الان دوباره هنوزم داره کار میکنه، الان برای گوشیه مثلا هنوزم انگار داره کار میکنه و خب هیچ چیز به هم نریخته و خب این خیلی خوبه. این ریسپانسیوه که بوت استرپ ریسپانسیو خودکار داره که حالا 100% هم نیست. حالا ما میایم روی فریم ورک های جاوا اسکریپت کار میکنیم که از سایت دوباره 7 لرن. خب انگولار زیر مجموعه JS هستن. انگولار یک فریم ورک جاوا اسکریپت هست که با استفاده از آن میتوان کدهای HTML خود را غنی کنید. مثلا میتونید تگ های جدیدی استفاده کنید که خودتان تعریف میکنید. در حالت عادی برای نوشتن فرانت اند پروژه شما با یک سری تگ های HTML سر و کار دارید. اگر بخواید صفحه خود را تعاملی کنید مجبورید که این کار رو با استفاده از جاوا اسکریپت خام انجام دهید. البته با صرف وقت معمولا زیاد که حالا من یه نمونهش نشونتون میدم. مثلا اینا ببینید این کدای HTML خامن، مثلا لینک متا، لینک متا، مثلا تایتل، اینا که کدای جاوا اسکریپتی خامن. مثلا نو اسکریپت رو نشته بودم. ریاکت، کتابخانه ریاکت، تصور کنیم میتوانستیم هر صفحه وب رو به بخش‌های کوچکی تقسیم کنیم. هر کدوم از آن بخش‌ها این قابلیت رو داشته باشن که در پروژه بارها استفاده شوند بدون اینکه مجبور بشیم هر بار دوباره آن را کد نویسی کنیم. بذاریم اسم این بخش‌های کوچک رو کامپوننت بذاریم. ایده کتابخانه ریاکت از طرف فیسبوک ایجاد شد و کامپوننت بیسد از خیلی سخته، به این معنی که به ما این امکان رو میدهد که کامپوننت های محصور شده ای رو ایجاد کنیم که استیت خود رو مدیریت کنه، سپس آن رو برای ایجاد رابطه کاربری پیچیده تنظیم کنیم. که حالا این چیزایی هست که ریاکت داره. ویو یک فریم ورک برای ساخت رابط کاربری است و همچنین برای ساخت اپلیکیشن های تک صفحه‌ای وب یا اسپاها نیز به کار می‌رود. SPA ساختار Vue.js انقدر راحت است کدنویسان تازه کار یا طراحان وب به راحتی میتونن از آن استفاده کنن که راست هم میگه معمولا
و خب خیلی زبان خوبی هم هست، خیلی چیز باحالیه که ما حالا میایم اینجا یه مقایسه داریم میکنیم. یکی از همکاران خوبمون، یکی از بچه‌های گروه، سهیل جان، 6 سپتامبر یه دونه توییت گذاشته بودن که JS Framework بنچمارک نوشتن که بنچمارک زیرو ببینید پرفورمنس ویو نسبت به ریاکت خیلی بهتره، ولی حتی با اختلاف کمی از سلت هم جلو میزنه. تیم ویو تو آپدیت های بعدی ویرتوال دام رو حذف میکنه که یعنی سرعت ویو نسبت به چیزی که الان هست حتی سریعتر میشه. این از نفهمیدم چی بود، چون مثلا من با فریم ورک های با خود جی اس استفاده میکنم و خب فریم ورک ها رو چیز نمیکنم، زیاد رو فریم ورک ها مانور نمیدم که احتمالاً برم سمت ویو. به عکسش هم یه نگاه بندازیم. ریاکت سلیت ویو اینو نمیدونم، این سخت بود با ویو حتی الان که هست با یه اختلافی دقیقاً پایین‌تره، یعنی سرعت بالاتر. و خب حالا چیزایی که میخوان حذف کنن توشو سرعت ویو رو میبره بالاتر. یعنی چی؟ یعنی یکی از بهترین فریم ورک های جی اس برای بخش فرانت. و خب اگه بخوایم یه نتیجه گیری کنیم، نظر شخصی من اینه که اگر میخواید وارد بک‌اند شی و خب منطق نویسی کنید که درآمد بهتری داره نسبت به فرانت، سراغ کدها یا زبانهای جانگو، PHP که خب زبانهای پرکاربردی هستن و خب نسبت به زبان دیگه خیلی آسان‌تره، یا حتی خود نود جی اس و خب فریم ورک های جی اس برید. توی فرانت هم من خودم HTML، CSS، JS که هست، توی CSS Bootstrap و خود CSS رو پیشنهاد میکنم و داخل فریم ورک های JS هم ریاکت و حالا ویو رو پیشنهاد میکنم که به نظر من اینا بهترن. نظر شخصی منه و خب حالا ممکن نظرش یکی با من فرق داشته باشه، نظر همه قابل احترامه. حالا اگه بخوایم هم یه جا رو معرفی کنیم که یکی دو جا رو معرفی کنیم برای آموزش زبان برنامه‌نویسی، یکیش همین 7 لرن رو معرفی میکنم. جای بعدی هم W3 School آنلاین وب توتوریالز رو معرفی میکنم که از همه زبان‌های برنامه‌نویسی هم پشتیبانی میکنه که اگر شما بخواید زبان برنامه‌نویسی یاد بگیرید خیلی کامل و جامع توضیح میدم بهتون. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. امیدوارم که به نتیجه رسیده باشید و خب حالا اگه سوالی هم دارید توی کامنت ها مطرح کنید، همین سوالا رو جواب میدم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه و خب تا ویدیو بعد ادیوس.